سلام دوستا، خوش آمدین به چینل یوتیوبم. بیا که ما ایره امروز یک جای رسم کنیم و رنگه. بیا که اول ما شروع میکنیم از دو دانه چشم و ابرو و اینیام دانش. اینال رسم میکنیم یک دانه کلاه و اینیام غارکای کلاه. چقدر خوب! اینیام رویش است و گوشش و اینیام موی. بیا که رسم کنیم یک دانه دست و دو دانه دست. این بچگک دعا میکنه. اینیام بازوهایش کت بدنش و پایایشم قاط کدگی است به خاطر که سر جای نماز شیشته. واه واه! اینال رسم میکنیم جای نمازشه. اینی رقمی و میایم پایان. واه واه! چقدر خوب! بیا که اینال ما خوراکشم رسم کنیم. اول شروع میکنیم از چشمایش، باز دانش و اینیم رویکش است و حجابش. باز دستایشم رسم میکنیم که دعا میکنه و اینال بدنش کت پایش. اینال ما یک مسجد رسم میکنیم. باز در سرش یک دانه مهتاب. اینیام کلکینای مسجد است. واه واه! چقدر خوب شد مقبول این مسجد. و اینجا یگان برگاره رسم میکنیم. واه واه! بسیار عالی! بیا که نالی رو ما یک جای رنگ کنیم.
واه واه چقدر خوب. ناله بیا که رسم دوم خود کنیم. اول شروع میکنیم از دادن چشم و ابرو. باز میایم دانش رسم میکنیم کت دندانایش و اینی هم رویش است کت گوش. اینجا یک دانه کلا و پلویش رسم میکنیم یک دخترک. شروع میکنیم از دو تا چشم. باز میایم دانش رسم میکنیم. اینی هم رویش کت حجابش. بیا کنال بیا درکش رسم کنیم. شروع میکنیم از دانه چشم. باز دانش. اینی هم روی و گوشش. اینی هم مویایش کت کلا. نال یک دانه گیلاس او رسم میکنیم. و اینجا یک دانه کاسه که در بینش خرما است. در رمضان آدم کت او و خرما افطاری میکنه. یک تا برای بچگک، یک دانه کاسی دیگه برای دخترک. چقدر خوب مزه دار معلوم میشه. و این هم کاسه سوم ما برای بابگک. اینال رسم میکنم دستکای بچگک که گیلاس او خود میگیره و منتظر آذان میباشه. اینی هم گیلاسش. اینی دستان به خوراکش. خوراکش زیاد تش نشده. یک دانه گیلاس و اینم 2 دانه گیلاس. اینی هم از بابا جانش هست گیلاس. گیلاس اوش. منتظر آذان میشینن. کلشان بسیار خوش هستن. واه واه چقدر مقبول. اینال رسم میکنیم مهتابه و پلویش هم یک چندانه ستاره. وقتی که شام شد آذان میده باز روزی خود افطار میکنیم. چقدر خوب و چقدر خوب خوش است کلگی. بیا کنال ما کلش رنگه کنیم.
بیشک. چقدر خوب. انال رسم آخری رو ما میکشیم. اول شروع میکنیم از ددان چشم و دان. بازم تا پایان میاییم. اینی است یک دانه قندیل. قندیل روشنی میته. واه یک دانه قندیل. ای دو، ای سه، ای چار، ای پنج، ای شش. چقدر مقبول. بیا کنار یک دانه دخترک رسم کنیم که ساتری میکنه. اینجا هم حجابش رسم میکنیم. باز اینجا هم قندیل که دست ما کم میگیره و اینی هم از بدنش و دست دومش دیگه قندیل ما کم میگیره. چقدر خوش است. اینی هم یک دانه پایش و اینی هم پای دومش. واه اینال بیا که بیادرکش رسم کنیم. دانه چشم کت ابرو. باز یک دانه دان. روی و گوشش. و اینی هم مویایش. کت کلایش. خوارکش و بیادرکش خوش هستن که افطار کردن و انال ساتری میکنن یک جای. اینی بدنش و دستش که قندیل ما کم میگیره. اینی دست دومش. یک دانه پایش. و پای دومش. واه چقدر خوش. یک جای ساتری میکنن. ناله بیا که ایره ما یک جای رنگه کنیم. لطفاً سبسکرایب کنین و لایک کنین.